سلام، روزتون بخیر. آموزش امروز کباب کوبیده. گوشت چرخ شده، نصف کیلو گوشت گوسفندی و نصف کیلو گوشت گوساله داریم. پیاز رنده شده 1 کیلو به اندازه 3-4 تا دونه و ادویه شامل فلفل، پاپریکا و مقدار کم نمک. آب پیاز که رنده کردیم آبشو میگیریم و به گوشتا اضافه میکنیم. پیاز اضافه کردم رو گوشتا و الان ادویه رو اضافه میکنم و خوب چنگ میزنم تا چسبندگی ایجاد بشه.